گنجشک نزد خداوند شکایت میکند: خداوندا، لانه کوچک داشتم، آرامگاهی هستیم بود، سرپناهی بیکسیم بود. کجای دنیای تو را گرفته بود که او را از من گرفتی؟ الله میگوید: لحظه خوشیت بود که تو در لانت خواب بودی. مار باشد در خمی لانت خانه گذاشته بود و من شمال را گفتم تا که لانت را سرنگون کند و با چنین راه تو از زهر مار نجات یافتی. خوبی من با واسطه باد به تو کردم، تو نفهمیده به دشمنیم برخاستی؟ ای دوست، هر خوشی که به سرت می آید شکر بکن و هر یک ناخوشی بیاید صبر بکن، زیرا همه کار دنیا سبب دارد. هر کس به ما بد می کند نیکی ببخشایش خدا، هر کس به ما غم می دهد شادی بیفزایش خدا. هر کس که بختان می زند از ما به پیش این و آن، از این و آن ایمین نما ایمان بفرمایش خدا. هر کس که ما را یک نظر در چشم مردم خار زد، از چشم بد دارش نگاه گل ریز در پایش خدا.